سلام مجدد، امیدوارم هر جا که هستین خوب باشین. اینجا هتل ترماسیتی یالووا هستش، یکی از هتل‌های تایم شرینگ که میخوام تو این برنامه بهتون بگم که تایم شرینگ اصلا چیه. با ماشین 3 نفر چقدر شد؟ 346 لیر به سمت یالووا. خیلی هم نزدیکه به نظر من تا یالووا، 1 ساعت بیشتر راه نیست. حالا باید 2 ساعت صبر کنیم تا نوبت این کشتی بشه بریم تو. اینجا هتل ترماسیتی یالووا هستش، یکی از هتل‌های تایم شرینگ که میخوام تو این برنامه بهتون بگم که تایم شرینگ اصلا چیه. یه سری از هتل‌ها هستن که مردم رو سهامدار میکنن توی هتل خودشون، در واقع یه پولی از شما دریافت میکنن برای اینکه بتونن هتل رو بسازن. بعد در نهایت به شما در واقع امتیاز این رو میدن که در سال هفته 1 بار به هتل‌هاشون توی سراسر ترکیه که هست برید و اقامت داشته باشید. حالا برای این هفته 1 بار هم یه پول شارژ دریافت میکنن که الان تو این هتل شارژش 1500 لیره برای هفته 1 بار در سال که میتونید خودتون و خانواده‌تون استفاده بکنید. علاوه بر اون پول غذا رو هم باید خودتون بدین که اینجا چون غذاهای سلف سرویسه، میگن نفر 270 لیر هم بابت غذا تو سال 2022 دریافت میکنن. اما قیمت‌ها چطوری بود؟ ما صحبتی که کردیم با افرادی که تو این هتل کار میکردن اینجوری بودش که میگفتن اگر شما میخواین از تایم شرینگ اینجا استفاده کنید، ما به شما یه تاپو قرمز توسط دولت ترکیه صادر میشه بهتون میدیم که اگه بخواید نقدی بخرین 44000 لیر و اگه بخواید نقدی در واقع برای 9 ماه سال بگیرین که تابستون جزش نیست 44000 لیر و نقدی برای 12 ماه سال 88000 لیر بود. خب من یادم 2-3 سال پیشم تو این هتل اومدم که ویدیوش هست، میتونید تماشا کنید، این بالا میذارم. حرف از 17000 لیر بود، الان میگن انقدر. حالا با توجه به اینکه 50000 دلار هم قیمت شهرستان ها در واقع برای اینکه شما بتونید اقامت ترکیه رو بگیرین گذاشته شده که بعد یه ملکی بخرید که 50000 دلار بی ارزه، این آفر رو این هتل هم گذاشته، میگه شما میتونید 50000 دلار به ما بدید، ما یه سویت بهتون میدیم، این سویت رو تاپو میزنیم، از روی اون تاپو شما میتونید مثلا اقامت یالووا رو دریافت بکنید. اما به نظر من گزینه مناسبی نیست. یکی به خاطر اینکه شارژ شما باید هر سال بدید که این شارژ خودش همه هزینه‌های هتل رو در میاره. دوم اینکه باید وقتی میایید اینجا پول غذاتون رو هم خودتون بدین که به نظر من اصلا چه کار عبثیه. شما بیاین 80000 لیر به اینها بدین برای سرمایه گذاری که بتونید مثلا سالی 1 هفته استفاده بکنید تو تمام هتل هایی که در واقع زیر مجموعه این هتل هستن تا آخر عمر، یعنی همیشه هست. اون تاپویی هم که شما در واقع دریافت میکنید به وراث شما هم میرسه، بچهای شما هم بعد از مرگ شما میتونن استفاده کنن از خدمات هتل. اما اینکه این اتاق هتل همیشه برای شماست، این گونه نیست. 1 هفته در سال برای شماست. ممکنه امسال این اتاق به شما بدن، سال دیگه بیاد یه اتاق دیگه به شما بدن. اینجوری نیست و این اتاق به چندین نفر دیگه هم در واقع فروخته میشه. سوالی که مطرح شد این بود که اگر زلزله بیاد، اگر حوادث طبیعی اتفاق بیفته، شما چه جور پاسخگو خواهید بود؟ گفتن که این دولت با شما طرفه، یعنی هیچ گونه جوابی نداشتن که بدن. گفتن دولت با شما طرفه، بیمه میشه اینجا، ولی در نهایت اتفاقی بیفته شما با دولت طرفید. خب من بیام اینجا رو بخرم، 30 نفر دیگه هم مثلا میان اینجا رو میخرن. خب فردا اگه اتفاقی بیفته من باید با این 30 نفر یعنی درگیر بشم. این به نظر من منطق نداره. دوم اینکه من بیام اینجا رو بگیرم، بعد یه پول شارژم به شما دوباره بدم. خب چه کاریه؟ میرم خودم هتل میگیرم هفته 1 بار، نهایتا در سال هفته 1 بار میرم پولش رو پرداخت میکنم، اینترنتی هتل میگیرم از سایت‌های مختلف و استفاده میکنم. چه کاریه که بیام الان پیش به شما 80000 لیر یا برای 9 ماهش 44000 لیر پرداخت بکنم. این موردی بود که خواستم به شما بگم، حواستون باشه این کلک‌ها رو نخورین. توی ترکیه تایم شرینگ به نظر من یه جور کلاهبرداری قانونیه، با پول شما و با سرمایه شما میان هتل رو میسازن و در نهایت هیچ خدمات خاصی هم به شما ارائه نمیدن. یه اتاق میگه بیا سال 1 بار خودت یا خانوادت استفاده کن، ما نه اجاره میدیم این اتاق رو برای کسی دیگه، خودت بعد اجاره بدی اگه نخواستی بیای. و حتی سندی که شما دریافت میکنید فردا هتل برای کسی دیگه نمیفروشه، یعنی انقدر واحد داره، انقدر اتاق داره که اصلا وقت برای شما نمیذاره که بخواد سند شما رو فردا به یک نفر دیگه بفروشه. و در نهایت میگه خودت هم برو بفروش. یعنی اگر 80000 لیر دادی و پشیمون شدی یا نخواستی
از این سهمت استفاده کنی در سال 1 هفته رو میتونی بفروشی این تاپ و سند قرمز رنگ خودت رو، که اون هم به نظر من کار سختیه که خودت بخوای بفروشی. میگن بعد به بنگاه‌های بیرون بدی تا برات بفروشن. به نظر من بنگاه‌های بیرون هم اگر بخوان اقدامی بکنن، خب هتل همیشه در اولویت. من خودم باشم میام از هتل مستقیم میگیرم، چرا باید برم از یه واسطه بگیرم؟ مگر اینکه قیمت خیلی پایین‌تر باشه که در نهایت مجبور با یه قیمت خیلی پایین‌تری شما بدید. اگر میخواین برای چشم سرمایه‌گذاری نگاه کنید، برای یه اتاق و 2 اتاق به درد نمیخوره. شرکت اگر هستین، شرکت‌های مسافرتی اگر هستین، توریستی اگر هستین، آره بیاین یه دفعه 10 تا 20 تا اتاق رو بگیرید، تایم شرینگ کنید، استفاده بکنید و اون رو اجاره بدید، تو سایت‌های خودتون بزنید اجاره بدید، خوبه. ولی برای افراد عادی به نظر من اصلاً گزینه مناسبی نیست. این بود از تجربیات امروز من که خواستم در اختیارتون بذارم تا استفاده کنید. امیدوارم که به کارتون اومده باشه. تا یه برنامه دیگه، بدرود، خدا نگهدار.